سلام دوستان، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخوایم درس 29 رو شروع بکنیم با هم دیگه از دوره آکسفورد ورد اسکیلز. کتاب سطح اینترمدییت رو هم کار میکنیم توی این دوره از درس ها. اگر درس قبلی رو ندیدید لطفا این کار رو بکنید و این کتاب رو از ابتدا همراه من پیش برید. درس بسیار مفیدی داره، موضوعات خیلی کاربردی و روزمره‌ای که درس به درس میتونیم با هم دیگه جلو بریم تا پایان کتاب. کتاب خیلی ارزشمند و مفیدی هست و حتما سعی کنید که همراهی کنید. بهتره که کتاب رو به صورت چاپی داشته باشید که بتونید توش بنویسید تمرینات رو. خیلی مهمه این مسئله. و اینکه دقت کنید که ما از چاپ ادیشن دوم داریم استفاده میکنیم، یعنی چاپ جدید. جلدش سفید و بنفش هست. چاپ قبلی کتاب نارنجی بوده، اما این کتاب چاپ جدید یه مقدار درس‌ها بهش اضافه شده و یه سری تغییرات هم کرده. خب لطفاً تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خب میخوایم امروز در مورد بیماری ها و تصادفات و اتفاقات صحبت کنیم. illnesses and accidents. illness and accidents. illness چیه؟ بیماری. وقتی یه نفر مریض میشه میتونیم بهش بگیم he's ill, she's ill. پس اسمش illness اما صفتش ایله. پس دقت کنید که این illness رو بردارید. چیزی که ازش میمونه صفتش هست I am ill. میتونیم بگیم I am ill، میتونیم بگیم I am sick. خب وقتی I am ill یعنی ایلنس دارم، تو بدنم یه بیماری وجود داره، یه ایلنسی تو بدنم وجود داره، پس ایلنس اسمشه. و اکسیدنت، اتفاقات، تصادفات، افتادن، بریدن، سوختن، اینجور چیزا رو میخوایم یاد بگیریم. خب بخش اول در مورد symptoms هست، یعنی نشانه ها و علائم بیماری، و بخش دوم در مورد injuries، صدمه دیدن ها و ایمرجنسی ها، حالت های اورژانسی که پیش میاد که به هم مرتبط هستن. شروع میکنیم. بخش اول A symptoms. symptoms به معنی نشانه ها، علامت ها. وقتی شما میرید دکتر ازتون درباره سیمپتوم هاتون میپرسه. شما اون چیزایی که تجربه میکنید، اونهایی که احساس میکنید، مثلا سرفه میکنید، عطسه میکنید، درد دارید، اینها سیمپتوم های شما هستن. اینها بیماری نیستن، اینها نشانه های یه بیماری هستن. خب پس میخوام در مورد نشانه ها صحبت کنیم. خیلی مهمه که ما حداقل چند تا اصلی رو بدونیم که اگر خدای نکرده گذرمون افتاد به یه جایی که خواستیم از این چیزا استفاده کنیم بتونیم دردمون رو توضیح بدیم. خب مثل همیشه اول نوبت تلفظ است و دور دوم تکرار شما و بعد توضیحات و تمرین. شروع میکنیم. تصاویر ببینید لطفاً. توی عکس اول بچه که تب داره، اصطلاحش هست temperature. have a temperature. من هایلایت میکنم که شما بیشتر به اون عبارت توجهتون جلب بشه. پس اصطلاح اول هست have a temperature. cough. دقت کنید که فی ما توش نمیبینیم ولی ف خونده میشه. cough. Number 3 a sore throat. حالا یه speech bubble داریم. اینه که حالت حبابه که توش یه جمله نوشته شده، یعنی نقل قوله. یه نفر داره اینو میگه. The chemist asked me about my symptoms. من کمیست رو هم البته هایلایت میکنم با اینکه اینجا جزء کلمات تارگت نیست ولی باید بدونیم اینو. I had a high temperature as well as a cough and a sore throat plus my neck was very painful. خب اینا نشانه هاییه که یه نفر تجربه کرده. بعدی I ate some fish which didn't taste good and it gave me an upset stomach. 3 I went to see my doctor for a checkup because I felt extremely tired and I lacked energy. At times, I felt confused and my husband thought I looked very pale too. خب بریم سراغ تمرین و تکرار شما بعد از من. لطفاً با صدای بلند حتما تکرار کنید. Have a temperature. Cough. A sore throat. chemist. اینو دقت کنید CH می نویسیم ولی K خونده میشه. از chemistry میاد. chemist. symptoms. symptom نیست، symptom هم نیست. شوا هست. symptoms. had a high temperature. cough. sore throat. painful. فول رو اوشو زیاد نکشین. painful نیست. painful. یه دونه هم ال داره. خیلی از بچه ها این فولایی که انتهای کلمه ها هست رو با 2 تا ال می نویسن. اون فولی که با 2 تا ال هست خودش یه کلمه مستقله به معنی پر. این فول پسفنده و یه دونه ال داره.
کلمه بعدی an upset stomach. check up. lacked. at times. confused. pale. خب بریم سراغ معنیاشون. I had a temperature. temperature خودش به معنی دما هست، ولی وقتی میگیم I have a temperature نمیگیم دما دارم، چون همیشه که به هر حال ما یه دمایی داریم دیگه، یه 37 درجه عادی هست، ولی اینجا منظور اینه که دمای من از حد عادی رفته بالاتر و اصطلاحش رو حتما فیور رو شنیدید، مثل اینه که بگیم I have a fever. پس فیور و temperature هم معنی هستن. have a fever or have a temperature. خب بعدی cough. cough هم فعله و هم اسمه، یعنی I cough مثلا very often، خیلی سرفه میکنم، یا I have a cough، سرفه دارم. okay؟ پس cough تلفظش رو دقت بکنید، سرفه کردن، هم سرفه کردن. 3. a sore throat. throat اینجاست، یعنی گلو، این پشتش نکه، این گردنه، ما با این کاری نداریم. throat گلو هست. خب وقتی شما گلو درد دارید یا ملتهبه از sore استفاده میکنید. دقت کنید به دیکتش S-O-R-E. S-O-R-E یعنی sore. یعنی چی؟ یعنی ملتهب و دردناک. آیا فقط برای گلو به کار میره؟ نه. مثلا شما اگه ساعتهای طولانی به کامپیوتر نگاه کنید چشاتون سور میشه، یا دستاتون ممکنه مچتون سور بشه، یا طولانی مدت اگر راه برید کف پاتون ممکنه سور بشه، یعنی دردناک و ملتهب. اوکی؟ حالا اینجا یه عبارت دیگر من اضافه کنم، عبارت بلیستر، که اگر زیاد راه بریم کف پاتون ممکنه بلیستر هم ایجاد بشه، یعنی تاول. اینجا بذارمش که با اون اشتباه نکنید. بلیستر به معنی تاوله. اوکی؟ ولی سور التهاب و درد با هم. خب حالا رفته یه نفر داروخونه داره با کمیست صحبت میکنه. کمیست کیه؟ کمیست از علم کمیستری میاد، یعنی شیمی. کمیست میشه داروساز، کسی که کمیستری خونده، یه جورایی شیمی، علم مواد. پس به داروخونه، به مسئول داروخونه یعنی داروساز کمیست میگن بریتیش ها. و شما در کلمه هممعنیش رو شاید بشناسید، فارماسیست. فارماسی داروخونه هست، فارماسیست مسئول داروخونه یعنی داروساز. از این کلمه مشتقاتی داریم، مثلا به شرکت های دارویی میگن فارماسوتیکال کمپانی. فارماسی خود داروخونه، فارماسیست آدمش هست. اینم بنویسم که دیکتشو بدونید، با PH نوشته میشه فارماسی داروخونه. همین رو فارماسیست یا IST اضافه کنید میشه آدمش، یعنی داروخونه چی یا داروساز، که تو بریتیش بهش میگن کمیست. خب کمیست ازش میپرسه که خب چه علائمی دارید؟ ask me about my symptoms. علائمت چیه؟ I had a high temperature. دمای بالا داشتم، یعنی فیور داشتم. as well as a cough. as well as یعنی and، یعنی اونم بود، اینم بود، اونم بود. as well as دقیقا مثل انده. گیج نشید به معنی خوب و اینا نیست، هیچ ربطی به خوب نداره. as well as سه تا کنار هم دیگه یعنی and. خب یه سرفه هم که داشتم، دیگه چی داشتم؟ sore throat، گلو درد، plus به علاوه my neck was very painful. اینجا دیگه گردنش، از پشت گردنش داره صحبت میکنه. my neck was very painful. هر جای بدنتون درد داشته باشید میتونید بگین اون جای بدن من is painful. my hand, my arm is painful. my shoulder is painful. my neck is painful. my head is painful. حالا بعضی از جاهای بدن وقتی painful اسم داره برای خودش، مثلا I have a headache. اگه بگیم my tooth is painful به جاش میتونیم بگیم I have a toothache. my ear is painful میتونیم به جاش بگیم I have an earache. my stomach is painful به جاش میگیم I have a stomachache. اما همه جا این ترکیب رو نداریم. مثلا برای درد پا دیگه legache نداریم، میگیم I have a pain in my leg یا my leg is painful. پس از pain استفاده میکنیم. pain اسمشه، painful هم دردناک صفتشه. پای من دردناکه، دست من دردناکه. My leg is painful. My hand is painful. Okay? خب نفر بعد چی میگه؟ I ate some fish. حالا غذا خورده حالش بد شده. یه فیش خوردم، یک ماهی خوردم which didn't taste good. طعم خوبی نداشت. And it gave me an upset stomach. خب upset میدونی یعنی ناراحت. شکم ناراحت چیه؟
در واقع اینجا استامک به معنی معده هست. معدم ناراحت شد یعنی معدم به هم ریخت. پس اگر شما یه غذایی بخورین که معدتون به هم بریزه، حالا یا درد و دلپیچه است یا میتونه حالت اسهال باشه که اینو براش کلمه داریم، یعنی میتونید این کلمه رو براش به کار ببرید. به طور کلی میتونید بگین I have an upset stomach یا I have diarrhea. diarrhea یعنی اسهال. پس این دوتا خیلی به هم نزدیک هستن. اوکی؟ خب نفر سوم چه علائمی داره؟ I went to see my doctor for a check-up. این دردی نداشته، رفته برای check-up. for a check-up. check-up ببینید وسطش خط کوچولو هست و میگیم هایفن. دو کلمه رو به هم میچسبونه، تبدیل به یک کلمه میشه. Because I felt extremely tired. چرا رفته دکتر؟ نشانش چی بوده؟ مشکلش چی بوده؟ I felt extremely tired. extremely یعنی بی نهایت خسته بودم و I lacked energy. lack بچه هم اسم هم فعله، به معنی نداشتن یا کم داشتن یا فقدانه. مثلا a lack of energy یعنی نداشتن انرژی. lack of time نبود زمان یا فقدان زمان یا کمبود زمان. lack of مثلا money، اینجا lack اسمه. اما اگر بگید مثلا I lack energy، اینجا فعله به کار بردید یعنی انرژی ندارم. خب at times I felt confused. at times یعنی sometimes I felt confused. بعضی وقتا احساس گیجی میکنم. احساس گیجی یعنی چی؟ مثلا شما اگه بعضی موقع بعد از خواب بیدار میشیم، حواسمون سر جاش نیست، هنوز انگار که مغزمون خیلی کامل روشن نشده، حواس پرتی داریم، اونجاها میگیم I felt confused. I am confused. I feel confused. And my husband thought I looked very pale too. خیلی هم رنگ و رو پریده هستم. پیل وقتی میگن که صورت شما بیرنگه، یعنی زرد، رنگ طبیعی خودشو نداره. پیل یعنی بیرنگ که بیشتر حس مریضی و خستگی داره. خب بریم سراغ گلاسری. کلماتی که داریم رو در موردشون صحبت کردیم، یه سری نکات اضافه میشه اینجا بهش. دوباره من هایلایت میکنم. symptom به معنی علامت. something that shows you have an illness. یه چیزی که نشون میده که شما بیماری دارید. check-up که مشخصه دیگه. check-up a general examination by a doctor to see if you are healthy. یک معاینه کلی. general examination یعنی معاینه کلی. پس examination اینجا امتحان نیست، معاینه است. by a doctor to see if you are healthy که ببینه سالمین یا نه. lack که گفتیم هم اسم هم فعله. if you lack something اگه یه چیزی رو ندارید you have none هیچی ازش ندارید. or you don't have enough of it یا کم ازش دارید، کافی نیست. حالا lack و حالت اسمیشو ببینید. a lack of energy، lack of time، lack of money، نبوده، نداشتنه. at times یعنی sometimes یا not often، زیاد نیست یعنی 30-40% مواقع، گاهی. confused گیج، not able to think clearly. وقتی confused میشید یعنی ذهنتون خیلی کامل و واضح کار نمیکنه. pale رنگ و رو پریده with not much color in your face. رنگی تو صورتتون زیاد نیست. perhaps because you're ill. شاید به خاطر اینکه مریضید. گاهی هم وقتی ما میترسیم پیل میشیم. an upset stomach، an illness in the stomach that ببینید stomach و chش رو که تلفظ کنید، چه نیست. that makes you sick or needing to go to the toilet very often. خب این حالت این که need to go to the toilet very often همون diarrhea هست که در موردش صحبت کردیم. بریم سراغ کلمات sore و painful. If a part of your body is sore، ملتهب و دردناک، it hurts. وقتی یه جایمون درد میکنه میتونیم بگیم it hurts. اینجا hurt معنی صدمه زدن نیست. it hurts یعنی درد میکنه، مشکل داره. Okay? My arm hurts. My مثلا leg hurts. یعنی there is a problem in it. There is some pain in it. Especially because of infection. به خصوص. دلیل اصلی sore میتونه چی باشه؟ infection باشه، به خاطر عفونت باشه. or too much exercise یا اینکه خیلی ورزش کردیم. پس اگر sore throat دارید به خاطر این نیست که ما با گلومون ورزش کردیم، این به خاطر عفونت گلو هست. اما اگر sore leg داریم یا sore feet داریم اون به خاطر عفونت پا نیست، اون به خاطر ورزش و راه رفتن زیاده. sore throat مثالشه my feet are sore after walking all day که گفتیم ممکنه پاتون حتی blister داشته باشه، به معنی تابت. If something is painful, it hurts or gives you pain. ببینید یه جور دیگه هم pain داره به کار میبره. It gives me pain. به من درد میده یعنی درد داره.
it gives me pain, I have pain یا it is painful. حالا اگر درد از بین بره یا اصلا دردی وجود نداشته باشه it is painless. مثلا میگه من فلان جام مشکل داره، مثلا فرض کنید بریده ولی درد نداره it is painless. پس full و less دو تا پسوند متضاد هم هستن. My back was painful دردناک بود. It was a painful injury یک آسیب دردناک بود. پس painful حالت صفت. خب بریم سراغ نکته تلفظی. این کلمه‌ای که توی تمرین اول زیرشون خط کشیده باید ببینین که تلفظشون یکسانن یا متفاوتن. مثال ببینین توی symptom زیر y خط کشیده، توی think زیر I. باید ببینید این دوتا مثل هم تلفظ میشن یا نه. کلمه symptoms صدای ای کوتاهی میشنویم. symptoms. توی think هم همینطور. think. پس هر دو ای کوتاه و same. اونایی که یکسان هستن میزنید same. اس میذارید. Number 1. throat. ببینید صدای او. confuse. آی کوتاه. confused. throat. پس اینها متفاوتن. پس شما دی میزنید. different. Number 2. upset و stomach. هر دو آی کوتاه شنیده میشه. پس they are the same. 3. stomach صدای که. lunch صدای چه. مشخصه دیگه فرق میکنن. different. 4. pale a و painful بازم a. they are same. Number 5. sore یه اوی کشیده. door باز هم اوی کشیده. they are the same. کلمه بعد cough یه ذره کشیده است. آی کشیده ولی enough کوتاه‌تره. enough پس they are different. cough enough. البته خیلی به هم نزدیکن ولی یه کمی کشیدگیشون فرق میکنه. temperature صدای چه. اون تی که بعدش یه اومده پشت سرش صدای چه خونده میشه. temperature و ch چکاپ هم که باز هم چه. پس they are the same. و کلمه آخر throat. اما bored. ببینیم اینو نمیگیم bored. اینو میگیم bored. اولی میگیم throw. پس یک مقدار با هم فرق میکنه. different. بریم سراغ گزینه هایی که باید یک کلمه از توی این جفت کلمه ها انتخاب کنید. مثال Do you have a big temperature or high temperature؟ خب مشخصه ما میزان تبمون میره بالا. high temperature. 1. The little girl looked very. چون گفته ظاهرش قیافش اینجوریه ما دردو که توی صورتش نمیبینیم. نمیتونیم بگیم looked painful. پس looked pale. I think she was quite ill. چون داره حدس میزنه از روی ظاهرش میگه فکر کنم چون رنگ و روش پریده بود فکر کنم مریض بود. Number 2. I don't feel well if I have a. اگر به اندازه کافی خواب نداشته باشم یعنی نخوابیده باشم حالم خوب نیست. lack of sleep. اینجا یک کلمه هم یاد بگیریم. وقتی شما کسری خواب دارید میگیم I am sleep deprived یعنی محروم از خواب یعنی کسری خواب دارم و اسمش هم میشه sleep deprivation. کسری خواب محرومیت از خواب. پس I am sleep deprived. I lack energy. And next one. Number 3. My grandfather's memory isn't so good. حافظش خوب نیست. So he's often a bit حواس پرته. یه مقدار چیه؟ Confused. Number 4. Most people feel tired and have no energy. بعضی وقتا انرژی ندارن. At times. ببینید این at با times با هم دیگه میاد. At times یعنی sometimes. بعضی وقتا انرژی ندارن. 5. Some types of cheese can give me. بعضی از مدل های کلا بعضی از لبنیات شیر و ماست و پنیر و اینجور چیزا بعضی بهشون نمیسازه یعنی دل رودهشون به هم میریزه. پس اونها upset stomach پیدا میکنن. اینجا منظورش همونه. Some types of cheese can give me an upset stomach. Number 6. People sometimes make a lot of noise when they have a. وقتی که سرفه میکنن بعضی خیلی سر و صدا ایجاد میکنن. sore throat که صدا نداره. گلو درد که صدا نداره. کافه که صدا داره. 7. Danny spoke to the doctor about her. شما در مورد چی با دکتر صحبت میکنید؟ میگین مثلا اینجام درد میکنه، انرژی ندارم. اینها علائم بیماری هستند. About your symptoms.
such as feeling tired all the time. Okay, 3. Complete the words in the questions. ببینیم این کلمه ها، این جمله چه کلمه‌ای توشون جا افتاده. باید اینا رو یادداشت کنیم. Do you look pale if you are very cold? وقتی سردتون میشه آیا رنگ روتون میپره؟ آره خب معمولا چون خون توی بدنمون کمتر حرکت میکنه صورتمون سفید میشه، زرد میشه، بیرنگ میشه. پس I look pale. Yes, I look pale. اینها رو بعدش باید دوباره برگردیم جواب بدیم با هم. Number 1. Do you energy early in the morning? از کمبود انرژی داره حرف میزنه که گفتیم حالت فعلی هم داره. lack. Do you lack energy early in the morning? 3. Do you know what the of flu are? خب وقتی ببینید فلو زنم اینم بگم فلو به معنی آنفولانزا هست اما توی انگلیسی خیلی وقتا به جای سرماخوردگی استفاده میشه. I have a flu یعنی I have a cold و have a flu, have a cold. خب حالا نشانه هاش چی هست؟ Do you know what the symptoms؟ دقت کنید که اسم جمع باید بدیم. چرا؟ چون گفته of flu are و این وسط هم یه پی داره که تلفظ نمیشه. نمیگیم symptoms. 3. Is any part of your body at the moment با پی شروع میشه. آیا الان جایی از بدن درد میکنه؟ Painful at the moment. Is any part of your body painful at the moment? No, I don't have any pain in my body. Okay. 4. Is there any kind of food that gives you an غذایی هست که دل و رودت رو به هم بریزه، استامکت رو upset کنه. Gives me an upset stomach. Okay. پس upset stomach با هم collocation. 5. What do you do if you have a throat? If you have a sore throat. گلو درد، التهاب گلو. Number 6. If you have a high temperature, what do you do? وقتی که تب دارید، دمای بدنتون بالاست, what do you do about it? Number 7. When you have got a cold, ببینید have a cold و have got a cold یکیه. When you have a cold or when you have got a cold, do you often get it as well? شما آیا سرفه هم میکنید؟ Get a cough or have a cough as well? Number 8. Do you ever feel با سی شروع میشه when you wake up suddenly؟ اگه یهو وسط خواب عمیقتون بیدارتون کنن گاهی چجوری میشین؟ confused میشیم، حواسمون سر جاش نیست. Number 9. When did you last go for at the doctor? Go for a checkup. When did you last go for a checkup? کی رفتی آخرین بار دکتر برای چکاپ؟ خب در مورد جوابا خب مسلما خیلی جوابای متنوعی میتونین بدین اما بعضیاشو با هم تمرین میکنیم. شما هم سعی کنید که حتما یه جمله کامل برای خودتون جواب بدید. من در مورد خودم میگم. مثال Do you look pale if you are very cold? Yes, I sometimes look pale if I am very cold. Or I sometimes look a little pale. Look pale یعنی ظاهر قیافم این شکلی به نظر میاد. Number 1. Do you lack energy early in the morning? Yes, sometimes. Early in the morning I lack energy. Or اگه جواب منفی باشه No, I am full of energy early in the morning. که اینجا جواب با هم متفاوته قطعا. Number 2. Do you know what the symptoms of flu are? Yes, when you have a flu, you have a sore throat, you have a cough, and you sneeze. Sneeze رو هم یاد بگیریم به معنی عطسه کردن. You have a cough, you sneeze, you have a sore throat, sometimes you have a headache. Number 3. Is any part of your body painful at the moment? آیا جایی از بدنتون الان درد میکنه؟ No, I don't have any pain in my body at the moment. اما اگر به یه جایتون درد بکنه میگین Yes, I have, for example, a toothache at the moment. I have a slight headache at the moment. Slight, یه ذره کوچولو. I have some pain in my shoulder. I have a backache. I have some stomachache. هر کدوم از اینا میتونید در مورد صحبت کنید. 4. Is there any kind of food that gives you an upset stomach? مثلا من اگر با شکم خالی شیر بخورم it gives me an upset stomach. پس میتونم بگم Yes, when I drink milk on an empty stomach. این اصطلاح یعنی با شکم خالی. On an empty stomach it gives me an upset stomach. ممکنه شما مثلا یه مدل قهوه اگر بخورید حالتون بد بشه دلپیچه بگیرید یا مثلا بستنی اگر بخورید دلپیچه بگیرید. 5. What do you do if you have a sore throat? If I have a sore throat, I usually go to a doctor.
اگه در مورد دارو اینا بخوایم صحبت کنیم که خب کلا درس دیگه باید در موردش صحبت بشه، ولی به طور کلی میتونیم بگیم I take some medication. دارو میخورم براش. Take some medication. یا medicine هم میتونیم بگیم. Take some pills. قرص میخورم براش. یا اینکه I go to a doctor. Or I drink some, for example, lemon juice. آب لیمو. And honey. Or I drink some hot drinks. نوشیدنی گرم میخورم. If I have a sore throat. Or هیچ کاری نمیکنم مستقیم میرم دکتر. I do nothing and I go to a doctor. Number 6. If you have a high temperature, what do you do about it? High temperature داشته باشید چیکار میکنید؟ I usually have a cold compress. کمپرس سرد. Or I drink some tea, for example. I take some medication. That's it. Number 7, when you've got a cold, do you often get a cough as well? Yes, most of the time when I have a cold, I get a cough too. As well, yani too, همچنین. Number 8, do you ever feel confused when you wake up suddenly? Rarely. یعنی به ندرت. یعنی نه خیلی وقتا بیدار میشم حواسم سر جاشه. No, I rarely feel confused when I wake up suddenly. یا اینکه شما میتونید بگین yes, I sometimes or I often feel confused when I wake up suddenly. Number 9, when did you last go for a checkup at the doctor's? I can't remember, but I think it was a year ago. یه سال پیش. یا اینکه I last went for a checkup at the doctor's 6 months ago, 3 months ago. Okay? خب بریم سراغ injuries، آسیب ها، صدمه ها و emergencies. کلمه emergency مشخصه دیگه به معنی اورژانس هست. اتفاقاتی که ممکنه اورژانسی برای ما بیفته. مثلا گلودرد یه چیز اورژانسی نیست، ولی اگه یهو دستتون بسوزه، جایتون بشکنه یا بریدگی ایجاد بشه، این اورژانسی هستن. خب سراغ کلمه هاش میریم. اول لطفاً بشنوید. muscles burn trip over bite bitten. کلمه های سمت راست. injure a muscle, suffer from a burn, trip over, bitten, accidentally, poisonous, have a reaction to something, and bleeding. Now repeat after me با صدای بلند حتما. out loud. muscles, burn, trip over, bite, bitten, injure a muscle, suffer from burn, suffer from a serious burn, trip over, be bitten, accidentally, poisonous, had a bad reaction to something, bleeding. خب بریم سراغ معنی هاش. muscle مشخصه، ماهیچه های دست، پا، همه جای بدن همه اسمشون muscle هست. دقت کنید اون سی اضافه است اون وسط خونده نمیشه. muscles. burn به معنی سوختگی هست، هم اسم هم فعله. مثلا یه چیزی که یه ویژگی که انگلیسی داره، اگر شما آسیبی ببینید معمولا مثل اینجوری میگن که انگار من به خودم آسیب زدم. مثلا ما میگیم دستم سوخت، یعنی معلوم نیست چجوری سوخت، اما تو انگلیسی میگن I burned my hand، یعنی خودم دستمو سوزوندم. I broke my leg، خودم پامو شکستم. پس اگه میخوام بگم مثلا دستم سوخته میگم I burned my hand. حالا burn دو تا شکل گذشته داره، هم با ایدی یعنی با قاعده، هم با تی یعنی بی قاعده میتونید بنویسیدش. ببینید پس تنس و پس پارتیسیپلش اینجا با تی نوشته، اما توی آمریکایی با ایدی هم مینویسن، یعنی حالت با قاعده هم میگه. اما اگر پس پارتیسیپلش به شکل صفت بخواد استفاده بشه، مثلا یه چیز سوخته،
دست سوخته مثلا، یا نون سوخته، غذای سوخته، اونجا دیگه فقط تی. burnt food، burnt bread، burnt cake یا هر چیزی. اوکی؟ پس burn هم اسمه هم فعله. اینجا تو این جمله های ستون سمت راست suffer from a burn، از یک سوختگی رنج میبره، ولی حالت فعلیش میشه I burned my hand. این عکسی که میبینید پاش به یه نفری به یه چیزی گیر کرده و داره میفته. trip over و بعد از over اون چیزی میاد که ما پامون بهش گیر کرده. مثلا شما پاتون به لبه فرش گیر میکنه. trip over the carpet. به پایه میز گیر میکنه. trip over the leg of the table. یه سنگ جلوی پاتونه. trip over the stone. و میخورید زمین. bite گاز گرفتن یک حیوان هست. حالا آدم هم ممکنه گاز بگیره البته. و شکل گذشتهش بیت یعنی ای میفته و شکل سومش بیتن. bite bit bitten. bite bit bitten. I got bitten by a dog. A dog bit me. سگ منو گاز گرفت. I got bitten by a dog. من گاز گرفته شدم. حالت مجهول. خب سمت راستی رو ببینید به شکل جمله است. Have you ever، آیا تا حالا شما این اتفاق براتون افتاده؟ Have you ever injured a muscle؟ یعنی آیا با ماهیچه‌تون آسیبی زدید تا حالا by doing too much exercise؟ با ورزش زیاد سنگین. injure a muscle. پس کالوکیشنش اینه injure a muscle، آسیب زدن به ماهیچه. suffer from a serious burn، از سوختگی شدید رنج بردن. a serious burn. suffer from a serious burn. trip over که گفتیم معنی اینه که پاتون به یه چیزی گیر بکنه و بخورین زمین. حالا break a bone شکستن یه استخون هست. have you ever broken a bone؟ تا حالا استخون شکسته، یعنی خودت تا حالا شکستی استخون تو؟ حالا برمیگردیم به اینو جواب میدیم. have you ever been bitten by a dog؟ چون مجهول بی داره حتما قبلش. be bitten. I was bitten. I have been bitten by a dog. میدونید که توی مجهول فعل to be ضروریه. حالا اگه گذشته باشه میشه was bitten یا we were bitten. شکل حال کامل باشه میشه I have been bitten. اون بیه تغییر میکنه بسته به زمان شما. خب accidentally eaten something poisonous. accidentally یا by accident یعنی تصادفی. poisonous از poison میاد یعنی سمی. این OUS رو اگر بردارید چیزی که میمونه، ببینید این OUS یک پسوند صفت سازه. توی خیلی از کلمات اگه فکر کنید یادتون میاد، مثل dangerous، okay؟ مثل advantageous، اینها OUS یعنی که صفت میسازن. پس چیزی که میمونه اگر این OUS رو بردارید اسمشه poison. سم. poison سمی. آیا تا حالا چیز سمی خوردید؟ تصادفاً؟ had a bad reaction to milk or cheese. یک واکنش بد، ریاکشن بد داشته باشین. یعنی چی؟ یعنی بدنتون مثلا یک شیر فاسد میکنین، بدن واکنش نشون میده. have a reaction to something. have a bad reaction to something. به توی دقت کنید. bleeding. have bleeding from، مثلا I have bleeding from my arm. I have bleeding from my مثلا tooth. from my gum. از لثم خونریزی دارم. have bleeding from حالا یه عضو بدن. اوکی؟ خب بریم سراغ گلاسری و ببینیم چه چیزی بهمون اضافه میشه اینجا. فعل اینجا رو داریم hurt yourself، به خودتون آسیب بزنید، or somebody else یا به کسی دیگه، especially in an accident، به خصوص توی یک تصادف لزوما کار اکسیدنت نیست، هر اتفاقی یک اکسیدنته که صفتش injured. I was injured یا an injured مثلا man، مردی که آسیب دیده و اسمش هم اینجریه. مثلا he suffered from a serious injury، از یک آسیب جدی رنج میبره. suffer from یعنی رنج بردن. feel pain, sadness or another bad feeling. به هر حال یه حس بدی داریم ازش رنج میبریم. suffer from some bad feeling. accidentally تصادفاً. by accident سینونیمش هست I hit him by accident. تصادفاً زدم بهش، اتفاقی. باز هم تاکید میکنم که accident لزوما تصادف ماشین نیست. in a way that was not planned or intended، یعنی قصدشو نداشتید شما. intended نبود، با قصد نبود. poisonous سمی. something poisonous will make you very ill or kill you if you eat or drink it. ممکنه شما رو بکشه اگر یه چیزی خیلی poisonous باشه. اینجا دقت کنید که poison فعل هم هست. مثلا he poisoned them، اونها رو مسموم کرد، مسموم کردن کسی. و خود پویزن هم که سم. reaction
If you have a reaction to something you have eaten or drink, it makes you ill. اگه واکنش نشون بده بدنتون یعنی اون شما رو مریض کرده. Have a reaction to something. و کلمه آخر bleeding یعنی خونریزی. Losing blood from your body که bleed اینجا خودش فعل، دقت کنید 2 تا ای داره، blood اسمه و شکل گذشته و شکل سومش هم bled. مثلا it was bleeding داشت خونریزی میکرد، it bled خونریزی کرد. it is bleeding الان داره خونریزی میکنه، it has bled خونریزی کرده. با زمانهای مختلف سعی کنید هی باهاش جمله بسازید. خب بریم ببینیم که این عبارت‌ها اینجا درستن یا نه. میخواد کلمه ها تو ذهنتون مرور بشه. True or false. You have muscles in your arms. آیا شما تو بازوتون ماهیچه دارین؟ بله داریم. True هست پس میذارین T. Okay. You have muscles. ماهیچه دارید توی دستتون. Number 1. A burn is a type of injury. آیا سوختگی یه نوع اینجریه؟ یه نوع آسیبه؟ بله. It's a type of injury. Yes, true. Number 2. You can't suffer from a headache. اگر سردرد داشته باشین ازش رنج نمیبرید. چرا؟ خب درد برای ما ایجاد میکنه دیگه. پس فالس میزنیم به خاطر اینکه این جمله غلطه. به خاطر اینکه you suffer from a headache. Number 3. A bite is not painful. اگه یک سگ شما رو گاز بگیره درد نداره؟ خیلی درد داره. پس این جمله غلطه. It is painful. Number 4. You press hard on a bad cut. Bad cut بریدگی شدید. To stop the bleeding. اگه یه جا خون میاد فشارش میدیم تا خونریزی قطع بشه. Yes, that's true. Number 5. People trip over by accident. مردم trip over میکنن یعنی پاشون به یه چیزی گیر میکنه و میافتن. خب ما هیچ وقت اصلا امکان نداره که اینو عمدی بخوایم انجامش بدیم. همیشه این مسئله by accident اتفاق میفته. So it's true. Number 6. You can have a bad reaction to certain medicines. گاهی بعضی آدما به داروها واکنش شدیدی نشون میدن. Yes, you can have a bad reaction to certain medicines. medicine یا همون medication که در موردش صحبت کردیم یعنی دارو. Poison is good for you. نه فکر نمی کنم. Poison is not good for you. So it's false. سم که برای ما خوب نیست. And number 8. If you do something accidentally, you want to do it. یعنی قصد دارید. خودتون میخواید این کار رو بکنین اگر accidentally. خب نه. ما accidentally وقتی یه کاری انجام میدیم یعنی قصدش رو نداشتیم. خب بریم تمرین آخر. البته یکی مونده به آخر. One word is missing. تو این جمله یک کلمه جا افتادن. باید شما اونو کامل بکنید. جاشو مشخص میکنید و کلمه رو مینویسید. Julia had a very bad. اینجا یک کلمه جا افتاده. To the drugs the doctor recommended. دکتر یک داروهایی توصیه کرده اما جولیا به اونها واکنش شدید نشون داده. پس a bad reaction. A bad reaction. Number 1. I over in the street and hurt my knees. یه فعل میخوایم دیگه اینجا. I trip. حالا چون گذشته باید باشه tripped. دقت کنید که trip 2 تا پی میگیره. ایدی که اضافه میشه یک پی بهش باید اضافه بشه و بشه double P. I tripped over in the street. Number 2. The boy was from a nasty cut on his arm. Was احتمالاً یه چیزی مثل رنج بردن و اینها باید باشه و اینکه چون که was داره باید فعلمون رو ing بدیم. Was suffering. داشت رنج میبرد. nasty یعنی very bad. A very bad cut on his arm. Number 3. Potatoes are when they go green. Potato ها وقتی که سبز میشن چی هن؟ بعد گفته که نباید بخوریمشون. They can make you ill. مریضمون میکنن. پس حتما سمی هستن. They are poisonous when they are green. They go green یعنی سبز میشن. Go اینجا یعنی شدن. Go یکی از معانیش یعنی become. Number 4. Nobody was killed, but there people were in the accident. 3 people. 3 نفر توی این تصادف چی شدن؟ 3 people were آسیب دیدن. Were injured. بعد از were باید بذاریدش. Were injured in the accident. کسی نمرد ولی 3 نفر آسیب دید. Number 5. My sister has from a serious illness all her life. تمام زندگیش از یک مریضی خیلی جدی چی شده؟ رنج برده. Has suffered from a serious illness all her life. 6. I was by a cat when I was young, so I don't go near them now. یک گربه گازش گرفته. حالت مجهول. I was bitten by a cat. دیگه میترسه نزدیک گربه بره. 7. I need to do exercises to make the in my arms stronger.
خب شما چی رو با اکسرسایز کردن چی رو قوی میکنید؟ ماهیچه‌هاتون رو. The muscles in my arms. ماهیچه‌های توی بازومو. Number 8. The fire started by به صورت تصادفی شروع شد. کسی معمولاً آتیش رو عمدن ایجاد نمی‌کنه. By accident and 3 people were badly burned. 3 نفر خیلی بد آسیب دیدن. و تمرین هفتم گفته به اون ساله بالا شما برید حالا جواب بدید. باز من در مورد خودم میگم و یه سری جوابای احتمالی رو با هم بررسی می‌کنیم. میتونید شما در مورد خودتون جوابای متفاوتی بدید. Have you ever injured a muscle by doing too much exercise? میتونید بگید yes, I remember I once یه موقع یه روزی یه باری I once injured my leg muscles by running. توی دویدن ماهیچه پام آسیب دید. یا مثلا I injured my arm muscles when I was playing volleyball, when I was playing basketball. Okay? Have you ever suffered from a serious burn? آیا سوختگی شدیدی داشتید که ازش آسیب ببینید؟ رنج ببرید؟ No, I have never suffered from a serious burn. Once I suffered from a slight burn. Slight burn, یک سوختگی جزئی. Have you ever tripped over and broken a bone? آیا trip over شدید؟ یه پاتون به یه چیزی گیر بکنه و broken a bone؟ من میگم no, I have never tripped over. But حالا میخوام بگم از پله افتادم پام شکست. I fell off the stairs. این هم یکی دیگه از اکسیدنت ها هست. fall off the stairs. حالا شما میتونید از روی مثلا درخت بیافتین. fall off the tree. fall off something. از روی چیزی افتادن میگیم fall off. I fell off the stairs and I broke my leg. I broke my foot. بعدی. Have you ever been bitten by a dog or a cat? No, I have never been bitten by a dog or a cat. هیچ وقت گاز گرفته نشده ام. مجهوله. Have you ever accidentally eaten something poisonous? چیز مسمومی رو accidentally خوردید؟ No, I have never eaten something poisonous accidentally. چیز سمی رو من accidentally هیچ وقت نخوردم. میتونی بگی yes, I some years ago I ate for example some poisonous drinks and I got poisoned. I felt I was sick. I suffered from the poison or my body showed a serious reaction. بدنم واکنش شدید نشون داد. یا اینکه مسموم شدم. I was poisoned. و اصطلاح food poisoning هم داریم. Food poisoning. I was food poisoned. Poisoned مسموم. Food poisoned مسمومیت با غذا. Have you ever had a bad reaction to milk or cheese? Yes, sometimes I have had a bad reaction to milk. میتونید بگید no, I have never had a bad reaction to milk. And have you ever had bleeding from your nose or your ear? Yes, I have had some bleeding from my nose. I have had some bleeding from my nose. گاهی خونریزی از بینیم داشتم. همه این سوالی که اینجا پرسید حال کامل بود. حال کامل در مورد تجربه های ما میپرسه. آیا تا حالا اینطوری شده؟ Have you ever had? Have you ever injured? Have you ever tripped? Have you ever eaten? که شکل حال کامل هم یه have داره یا هست و شکل سوم فعل که حتما بلد هستید. خب امیدوارم که این درس براتون مفید بوده باشه. میتونید در مورد اتفاقاتی که برای خودتون یا اطرافیانتون افتاده حتی بنویسید، یه پاراگراف کوتاه بنویسید، بگید اول اینجوری شد، بعد اینجوری شد، رفتیم بیمارستان، این اتفاق برامون افتاد. خاطراتی که از اکسیدنت ها دارید رو بنویسید و همونها رو به صورت اسپیکینگ هم تمرین بکنید. کمک میکنه که این کلمات توی جمله و توی حافظه بلند مدتتون بمونه. امیدوارم که استفاده کرده باشید. اگر مفید بوده براتون ممنون میشم که لایک بکنید و توی درس بعدی هم همراه من باشید. تا درس بعد خدا نگهدار.